استثناء پسر پنجه اژدها نوه قلم سبز میشه. این جوجه برادرزاده سزار میانه، پدرش نوه مستقیم نارنجک قهرمان حاج ولی تبریز، مادرش دختر سیاه انگلیسی معروف استاد محمد فتحی. از داییاش هم میتونیم به ماکسیما، شلاق ادب، سرتیپ، باقرخان، سترخان، فاجعه، پهلوان کوچولو، حیوانای قهرمان ایران سطح یک ایران جنگیدن داییاش. 15 تا از داییاش قهرمان ایران هست. اشاره کرد. مادرش میشه نوه انگلیسی وارداتی فرشاد عنایتی، برادرزاده مستقیم، مادرش برادرزاده مستقیم رعد و برق ماهوتیانه. بعد دایی مادرش لودر قهرمانه که سطح یک ایران، یک میدان بیاد ماندنی بین عشق بازا زد که هنوز وصفش هست. مادرش میشه دختر ریش افسانه‌ای با دختر عراکی 11 میدانه، یعنی هم نوه عراکی 11 میدانی، مادرش هم دختر ریش افسانه‌ای که تو خار و چوب مثلش نبود. نزدیک 30 تا از دایای مادرش هم میدان زدن. نسل بی‌نظیر قهرمان. عموهاش هم لازم نیست بهتون بگیم، کروغلی و کمرشکن و سزار میانه و چکیده نسل قهرمانای ایران، نارنجک حاج ولی، سزار میانه و سیاه انگلیسی معروف. ماشاءالله به این جوجه لاریگری بالا، جوجه خروس. هر عزیزی که خواست من در خدمتشم. آماده برکته.